معرفی سایت، معرفی اپلیکیشن. دوست داری با موزیک بازی بکنیم؟ دوست داری یه ریتم خاصی داشته باشی یا یه ذره افکت‌های صوتی داشته باشی یا خودت سرگرم بشی و آهنگ خودتو بسازی؟ امروز میخوام بهت یه سایتی رو معرفی کنم به نام پاتاتا که این کارو واسهتون انجام میده. سلام، من عطا احمدی هستم. اینجا یوتیوب چنل اسکندیه. اگه از این برنامه خوشتون اومد حتما لایک رو بکوبید، واسه دوستاتون به اشتراک بذارین و سابسکرایب رو فراموش نکنین. بریم واسه آموزش. این تصویری که الان دارین پشت من میبینین فضای سایته. تصویر زیاد خاصی نداره، ولی این یکی تصویر نگاه کنین، اینجا کیبورد منه. کیبورد من در کنار این تصویر میاد اینو تشکیل میده. هر کدوم از این حروف‌ها یه صدایی پیدا میکنه. میبینی که تصویرم باهاش داره عوض میشه. بس خودتون نگاه کنید. هر کدوم یه افکت صوتی خاصی میتونی بزنیش دیگه. خودت را چقدر صدا زیاد شد. میتونی دیگه خودت قشنگ بزنیش. به بیشتر شبیه قابلمه و چیز شد این زدن من. خب من آهنگساز نیستم، ولی اگه که یه ذره سررشته داشته باشی اولی بهتر بود فکر کنم. داره دستم کم کم راه میفته. یه بار دیگه با این بریم. این باله. وحشتناک شد. صفحمون هم داشت بیافتاد. خب مرسی بچه‌ها که این برنامه رو نگاه کردین. اگر این سری برنامه‌ها خوشتون میاد حتما ما رو سابسکرایب بکنین و برای دوستاتون به اشتراک بذارین. مثل منم اینجوری دنگل نزنید، یاد بگیرین تا بتونین قشنگ ازش، ولی باحاله دیگه، ازش استفاده کنین. مرسی، خدا نگهدار.